توی این ویدیو میخوام بهتون روش‌های غیر فعال سازی آپدیت اتوماتیک ویندوز 11 و 10 رو، حالا فرق نمیکنه من سیستم عاملم ویندوز 11 ولی به طور کلی میخوام روش‌های غیر فعال سازیشون رو بهتون توضیح بدم. پس در ادامه ویدیو با من همراه باشید. خب خیلی خوش اومدید به چنل پیسی تریکس. من مهدی هستم و سعی میکنم روزانه براتون آموزش ها و ترفندهای کامپیوتری رو که خیلی همون میتونیم با دونستنش تجربه راحت تری رو داشته باشیم روی این سیستم عامل با همدیگه بررسیشون بکنیم و این تنظیمات رو انجام بدیم و یک سری از قابلیت های جالب ویندوز و برنامه هایی که میشه روشون نصب کرد رو با همدیگه در طی پست های آتی این کانال با همدیگه داشته باشیم. خب موضوع امروز ما غیر فعال سازی آپدیت ویندوزه. ببینید درسته که آپدیت های ویندوز اصلا اساسشون، حالا نه فقط سیستم عامل ویندوز، هر سیستم عامل دیگه‌ای که داره کار میکنه و هر برنامه و هر سیستم دیجیتالی که کار میکنه باید به طوری میشه گفت مادام العمر براش آپدیتی در نظر گرفته بشه از توی کمپانی سازنده و عرضه بشه برای کاربر که به باگ های سخت افزاری نرم افزاری در ادامه برخورد نکنه. دقیقا هدف به روزرسانی سیستم عامل ها هم همینه. حالا مثلا ما چون کاربر ویندوز هستیم و بیشتر از این سیستم عامل تو ایران استفاده میکنیم، ناخودآگاه خب بالاخره مواجه میشیم با این آپدیت ها. خب آپدیت ها چه امکاناتی رو برای ما به وجود میاره؟ مثلا میتونه باگ های سخت افزاری و سیستمی که در طی آپدیت قبلی مثلا که اعمال شده رو برطرف بکنه. همونطور که در جریان هستید اصلا یک اصل نانوشته است، در واقع قانون نانوشته است در دنیای کامپیوتر که هر سیستمی که آپدیتی میاد واسش، ورژن جدیدی میاد واسش، ناخودآگاه باگ ها و مشکلات ورژن های قبلیش رو برطرف میکنه، ولی ذاتاً خودش هم یک سری مشکلات و باگ هایی رو هم به وجود میاره که دوباره توی ورژن بعدی و نسخه بعدی این رفع میشه. یک جوری میشه گفت یک چرخه بی پایانیه که در واقع وجود داره و راه گریزی هنوز در نظر واسش گرفته نشده. خب داشتم میگفتم که آپدیت های حالا سیستم عامل ویندوز به این شکلی که به صورت امنیتی تو عرضه میشه، به صورت ظاهری عرضه میشه و به صورت فیکس کردن برخی از ارورها و مواردی از این دست. خب ما اینو باش مواجه هستیم و شاید نخواهیم که هی هر سری سیستممون آپدیت بشه و از حتی حجم اینترنت و بستمون هم مصرف بشه، ولی این گزینه توی سیستم عامل ویندوز وجود نداره. توی ویندوز 10 و 11 این گزینه رو برداشتن. ما چطوری میتونیم خودمون آپدیت های ویندوز رو به صورت دائمی ببندیم؟ 3 تا راه براش وجود داره. راه اول رو الان بهتون توضیح میدم که به این شکل هست که ما میتونیم از منوی استارت ویندوز گزینه سرویسز رو تایپ بکنیم. به این شکل نوشته میشه، دوستان دقت بکنید. سرویسز خودش میاره، اصلا یه SE بزنید خودش براتون گزینه‌اش رو میاره. سرویسز، حالا من SER زدم. سرویسز رو وقتی که زدید گزینه سرویس های ویندوز و مدیریتشون رو در اختیار شما قرار میده. میتونید روش کلیک بکنید. بله، پنجره رو باز میکنیم، میایم پایین پایین پایین، به ترتیب حروف الفبا نوشته شده دیگه، و در قسمت سرویس های ویندوز یک گزینه است به اسم ویندوز آپدیت. دقیقاً گزینه‌ای که وظیفه در واقع غیر فعال سازی آپدیت ویندوز رو اینجا بر عهده داره. من روش دبل کلیک میزنم. خب من چون از قبل انجام دادم، خب اینجا میگه fail to read. حالا مشکلی نداره. شما وقتی که اینو باز کردید همچین چیزی اصلا براتون نمایش داده نمیشه، چون اصلا از قبل وارد این تنظیمات نشدید. وقتی که روی این دبل کلیک کردید و این پنجره رو دیدید، هیچ کاری لازم نیست انجام بدین جز این که این قسمت استارتاپ تایپ رو به حالت دیزیبل قرار میدید و اگه گزینه استاپ براتون روشن بود استاپ رو میزنید و سپس اوکی رو میزنید. پس این روش اول به این شکل. خب روش دوم چیه؟ روش دوم غیر فعال سازی آپدیت ویندوز از طریق
بخش گروپ پالیسی هستش. گروپ پالیسی چیه؟ گروپ پالیسی الان بهتون میگم. این منوی استارت رو باز میکنید، شما سرچ میکنید جی پی، اصلا لازم نیست عبارت کامل اون گروپ پالیسی رو سرچ بکنید، همون جی پی یا مخففش رو سرچ بکنید، گروپ پالیسی براتون ظاهر میشه. یه توضیح کوتاهی اگه بخوام بهتون بدم، گروپ پالیسی یک بخشی توی ویندوز هست که وظیفه دستکاری کردن و اعمال تغییرات هسته‌ای خود سیستم عامل رو بهتون میده. یعنی مثلا شما میتونید ریزتر و با دستانی بازتر روی تنظیمات سیستم عامل ویندوز تغییرات انجام بدین. مثلا شما میتونید کنترل بکنید که اصلا اعلانی توی ویندوز بهتون داده بشه یا داده نشه، این بخش اعلانات غیر فعال باشه یا غیر فعال نباشه، یا آپدیتی اصلا انجام بشه یا انجام نشه. خیلی خیلی کار مختلفی میشه باش انجام داد. ولی خب الان فعلا مد نظر ما این غیر فعال سازی آپدیت ویندوز هست. پس روش کلیک میکنیم ادیت گروپ پالیسی رو و این بخش برای ما ظاهر میشه. بزرگش میکنم، یه ذره بازتر میکنم که این فضا بیشتر برای ما راحت تر دیده بشه. ببینید از قسمت کامپیوتر کانفیگوریشن یا تنظیمات کامپیوتری ما با قسمت ادمنستریتیو تمپلیتس کار داریم. اصلا لازم نیست راجع به این چیزا اصلا خودتون درگیر بکنید این چیه اون چیه. اصلا ساده‌تر بخوام براتون توضیح بدم، اینا رو سعی می‌کنم ترجمه بکنم، هرچند که ترجمه کردن عباراتی توی ویندوز یا هر در واقع نرم افزاری اصلا کار درستی نیست و بهتره که با همون اسمی که خودشون دارن باشون کار بکنیم و عادت به اونها بکنیم. ببینید ادمنستریتیو تمپلیتس یعنی قالب‌های مدیریتی. یعنی چی؟ یعنی ما میتونیم تنظیماتی که به بخش مدیریت ویندوز مربوط هست اعمال نفوذی داشته باشیم و روش تنظیمات خاصی رو انجام بدیم. من بازش که بکنم یه چند تا گزینه مثلا کنترل پنل، دسکتاپ، نتورک رو همین رو میتونیم کنترل داشته باشیم. مد نظر ما چیه؟ الان ویندوز کامپوننت رو باید باز بکنیم، یعنی اجزای ویندوز. خب وقتی باز بکنیم کلی تنظیمات ما میتونیم اینجا انجام بدیم برای هر برنامه پیش‌فرضی که روی ویندوز نصب شده یا هر چیزی که شما تصور بکنید در واقع. حالا انشالله در آینده نزدیک اگه موافق بودید روی این بخش هم در واقع کارهای انجام میدیم و آموزش رو من میذارم. اگه علاقه من بودید حتما کامنت بکنید که روی این بخش هم کار بکنیم. حالا کاری نداریم، ببین پایین این قسمت داره نوشته ویندوز آپدیت، یعنی تنظیمات مربوط به ویندوز آپدیت. بازش که بکنم باز 2 مرتبه زیر مجموعه داره. گزینه اگه اشتباه نکنم بذارید من باز بکنم لگیسی پالیسی، خب این نیست. گزینه دوم نوشته Manage End User Experience، بله همینه. این رو که باز بکنید محتویاتش در این قسمت سمت راستش نمایش داده میشه. پس ما کنید Windows Updates Manage End User Experience، یعنی مدیریت کردن تجربه کاربر. خب یک سری گزینه ها داره، ما مد نظرمون Configure Automatic Update هست. یعنی چی؟ یعنی پیکربندی یا مدیریت آپدیت های اتوماتیک. خب روش یه دبل کلیک بکنم پنجره مربوط به کنترل این قسمت برای من باز میشه، میتونم روش کنترل داشته باشم. خب شما ناکنی نوشته کانفیگور نشده، یعنی اصلا کانفیگ نشده، هیچ دستکاری اتفاق نیفتاده. شما باید بذارید روی انیبل و این قسمت رو که نوشته اگه دیزیبل بذارید به این معنی نیست که اصلا کلا کار نمیکنه. خب شما باید انیبل بذارید که این تنظیماتش باز بشه و شما بگید که کار نکنه. اینو حواستون باشه که اشتباه نگیرید. خب پس انیبل رو میذارید یعنی فعال سازی. حالا فعال سازی چه قابلیت هایی الان بهتون میگم. مهمترینش اینه، اصلا کاری با بقیه نداریم. نوشته auto download and notify for install، یعنی اتوماتیک دانلود بکنه و به من بگه که میخواد نصب بشه. در واقع اتوماتیک دانلود میکنه و بعد اینکه دانلود کرد تازه از شما اجازه میگیره که میخواد نصب بکنه یا نه. ما اینو نمیخوایم. پس روش کلیک میکنیم. چندین تا گزینه وجود داره که ما گزینه اول رو ملاکمونه notify for download and auto install، یعنی به من بگه که دانلود بکنه و بعد بخواد نصب بکنه، یعنی حتما من در جریان بذاره. پس من روی این کلیک میکنم و اپلای اوکی. ببینید نگاه کنید نوشته این ستینگ فعال شده. به این معنی نیست که آپدیت ویندوز
فعال مونده. خب یعنی ما این ستینگ رو فعال کردیم که توش بگیم آقا هیچ چیزی رو هیچ اقدامی برای آپدیتی رو انجام نده. پس شما نترسید که حالا این انیبل و فعال میکنه، نه اصلا اینطور نیست. ما انیبل کردیم، ناتیفی فور دانلود گذاشتیم، یعنی به ما بگه. ناتیفی یعنی اطلاع رسانی کردن، از اعلان میاد، اطلاع رسانی. پس ما اوکی کردیم و این قسمت هم فعال شد. خب راه سوم چیه؟ راه سوم که با استفاده از یک برنامه خیلی ساده و کم حجم به نام W10man بتونیم آپدیت های ویندوز رو غیر فعال بکنیم. برای دانلود شما میتونید به انگلیسی چه فارسی این برنامه رو پیدا بکنید از اینترنت و دانلودش بکنید. حالا من چون از قبل دانلود کردم این رو براتون اجرا میکنم. خب همونطور که میبینید با یک گزینه های مواجه میشید که در صدرش هم ویندوز آپدیت هست و من خب همونطور که دیدید اینو از قبل فعال کردم. ببینید به طور پیش‌فرض به این شکل هست که همشون فعال هستن. ویندوز آپدیت رو اگه من بزنم و غیر فعالش بکنم، خودش اعلان بهم میده، هشدار بهم میده که آقا آپدیت های ویندوز غیر فعال شده. من رو اوکی میزنم که اعمال بشه و اینجا با یک کلیک خیلی ساده ما تونستیم تمام آپدیت های ویندوز رو غیر فعال بکنیم. هیچ هم لازم نیست که در واقع اون مراحل رو بریم. منتها اگه شما نخواهید با استفاده از یک برنامه خارجی آپدیت هاتون رو کنترل بکنید، میتونید از اون روشی که من گفتم استفاده بکنید، یعنی روش دوم. روش اولم زیاد اطمینانی بهش نیست، ولی خب اونم تو حدود کار راه اندازه. تجربه نشون داده که بعد از یک مدت اون آپدیت فعال میشه اگه از روش اول، یعنی از سرویسز رفتید جلو. برجت من دارم از این روش استفاده میکنم و تا الان بدون اجازه من هیچ آپدیتی اتفاق نیفتاده. اگر هم خواستید بعداً مثلا چه من یک ماه یا 2 ماه بعد هر چند مدت بعد که شما خواستید ویندوز آپدیت بشه، میتونید دو مرتبه به این برنامه مراجعه بکنید و گزینه ویندوز آپدیت رو بزنید که براتون آپدیت بکنه. این گزینه‌های دیگه رو که می‌بینید رو اصلا باش کاری نداشته باشید. ویندوز ماژول اینستالر یه سری ماژول‌های نصب کننده ویندوز هستن که اصلا باشون کاری نداشته باشید. این هم اصلا باش کاری نداشته باشید. این مربوط به امنیت سیستم شما هست. میگه درسته که حالا ویندوز شما آپدیت نمیشه، ولی من یک سری بروزرسانی‌های امنیتی رو میتونم بگیرم از سرورهای مایکروسافت که باز من توصیه نمی‌کنم که اینو آف بکنید، ولی اگه خواستید کلهم هیچ آپدیتی نداشته باشید، این گزینه رو هم میتونید آف کنید. بسیار عالی. خب این بود از روش های غیر فعال سازی آپدیت ویندوز. امیدوارم که از این ویدیو بهره کافی رو برده باشید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه از این دست ویدیوها دوست دارید یا هر ویدیویی که فکر میکنید که میتونه مشکلات و در واقع مشکلاتی رو که شما با سیستم عامل ویندوز دارید و برطرف بکنه، میتونید تو کامنت اطلاع بدید، بهم بگید که راجبشون پست و ویدیو بذارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.